مردم ما را زیاد امروز حرف میزنن. مردم ما را زیاد حرف میزنن چندین سال است و هر جایی هم که سفر میکنن میگن که تروریسم اکستریمیسم، تروریستا اکستریمیست ها. هر جایی که میرون همین، اون جشن است، اون دیگر لنت بریدن است، اون نمیدانم آشینه ها است، سفرهای رسمی است، هر چیزی که باشه حتما در بین سخنهای اونو تروریسم اکستریمیسم است و مردم همه وقت از این چیز یعنی که چیکار میکنن حرف میزنن. ترور یعنی که دهشت، تروریسم نفری که دهشت آور است، دهشت را برای مردم. و با مردم یک سوال میدم، که ولی واقعا ترور چیزی بد است، یک چیزی دهشت آور است. با مردم یک سوال میدم، فقط خداوند بین ما و شما شاهد. این سوالی مرا که وقتی که میشنوین جوابشون به خودتون بگردونین. امروز سازمان و حرکت های هست که از طرف جامعه جهانی همه کشورها تقریبا تروریستی اعلان شده هستند. اونها با سازمان هایی هستند که در بعضی کشورها ممنوع هستند، در بعضی کشورها نه. اونها غیر از این ما باز داریم خب همسایه کشورها و همچنین حرکت های سیاسی مخالفین. مثال بگیم امروز با هستند در تاجیکستان، چه حزب‌های داخلی باشد، امروز در خارج قرار داشتگی باشد، گروه ها و سازمان ها، همه اینها را پیش نظرتون بیارید. و همه اینا وقتی که تروریست اکستریمیست میگن زیاد جوان ها را میبرن زندان میکنن. خب با جمعه زیاد فقط بین ما و شما خدا شاهد. وقتا سوال بتین که خب معنای تروریست، ترور یعنی که دهشت، زیر دهشت قرار دادن، ترسیدن. شما امروز از کی ترس دارین؟ از اون حرکت های تروریستی و اکستریمیستی که میگنشون در دنیا دیگر، اونو از همسایاتون یا که از رژیم امروزه. چی شما را زیر دهشت گرفتگی؟ چی شما را زیر دهشت قرار دادگی؟ شما از کی میترسید؟ فقط بین ما و شما خدا شاهد. از کی میترسید؟ شما نفرهایی که اینجا قرار دارین میتونه که نوشته کنین جوابتونم که از کی مردم از کی در دهشت قرار دارند؟ از اون حرکت ها و سازمان هایی که از طرف جامعه جهانی تروریستی اعلان و اعتراف شدن، یا که از مبارزه های امروزه و یا که از رژیم؟ کی مردم تاجیکستان زیر دهشت قرار داده است؟ کی؟ جوابش وقتا پیدا کنید. فکر می است که اون سازمان حرکت یا که سیستمی که هست مردم ما را زیر دهشت قرار داده است رژیم امروزه است. رژیم امروزه یک تعداد میزده ها، یک تعداد نرکمن ها، یک تعداد دزد، راهزن، اوباش امروز حکمرانی میکنند در کشور ما و مردم زیر دهشت قرار داده. اونا هستند. صدرالدین عینی در سالهای 45 همون زمان ها بود، وقتی جنگ بزرگ جهانی، جنگ دوم، یک سخن خوب گفته بود. گفت هر چیزی و هر کسی که برای بشریت ضرر رسان است باید نیست کرده بشود. هر چیزی و هر کسی که برای بشریت ضرر رسان است باید نیست کرده بشود. من امروز هموطنان با شما میگم که واقعا صدرالدین عینی خدا رحمت مغفرت کنه درست گفتگی است. رژیم امروزه برای ما ضرر رسان است، باید نیست کرده بشود.